اینه که حالا البته بحث خیلی مفصله، خیلی جالبه. دلم میخواد بهینانی که این سخنان این حقیر رو میشنون خودشون برن واقعا کار کنن. اشو زرتشت بسیار کار شده، واقعا چیزایی رو کشف کرده و ما اعلام کرده. برای همین هم ما میگیم اشو زرتشت پیغمبر، برای که اشو زرتشت علاوه بر اینکه خب خودش هم ادعای پیغمبری کرده، به عنوان پیغمبر درباره کاشابوشتاش رفته، به عنوان پیغمبر شناخته شده، ما هم به عنوان پیغمبر میشناسیم. حالا اینا هم یک بحث اعتقادی است، ولی از علمی، دیدگاه علمی هم که بخوای بحث بکنید، شما میبینید که اشو زرتشت به یک سری اعتقادات و باورهای رسید و به ما اعلام کرد، به جهانیان اعلام کرد که حقیقت برای ما عجیبه. چطور ایشون فهمید که قانون اشا بر جهان حاکمه؟ چطور ایشون دریافت که در حقیقت عبادت به جز خدمت خلق نیست که میفرماید که با بهترین اندیشه و گفتار و کردار نیک ستایش هایم را ای مزدا را به تو تقدیم میکنم؟ چجوری ایشون فهمید که زن و مرد با هم برابرن؟ چند سال دنیا فهمیده؟ دنیا فوقش 100 ساله. شما در زبانهایی که نگاه بکنین واژه ها صحبت میگه. ما وقتی میگیم زن یعنی زاینده، تولید کننده. مرد یعنی جاودانه شده، از ریشه مردنه. پسر یعنی پسر. ما به پسر نمیگیم سان یعنی خورشید. پسر خورشید خونه نیستش. ما وحدت نگریم. اشو زرتشت فهمید که آقا قانون اشا بر همه هستی حاکم. بنابراین خیر و شر در دین ما کاملا پاسخگو شده. دیگه ما مشکل با خیر و شر نداریم. میدونیم که در حقیقت دیدگاه خداوند و حکمت خداوندی جهان حرکت میکنه و کار میکنه بر اساس قانون اشا. بنابراین در مورد مسائل کل هستی ما نباید به داوری بشینیم، چون ما نمیتوانیم به جایگاه خدا بشینیم. به قول حافظ میگه که به اصطلاح چون ندیدن حقیقت ره افسانه زدن، یا میگه بیا این داوری ها رو به پیش داور انداز. چون اینا رو نمیتونیم در حقیقت ما داوری بکنیم. ولی در مورد مسائل اجتماعی، مسائل های جامعه خودمون، جامعه شناسی، چون تشخیص نیک و بد با خودمونه. یعنی زرتشت واقعا چجوری فهمیدیم بر بشر؟ این هست که واقعا جز پیغمبر نمیتونه کسی دیگه بفهمه، اونم 4000 سال پیش. الان شما برید با مردم های عادی هم بحث کنید، باور کنید خیلی ها دیپلم هم دارن، دکترا هم هستن، هنوز اینا نمیدونن. آقا همان که انسان آفریده شد، دو نیرو در فکر او شکل گرفت. یکی نیک در اندیشه و گفتار و کردار یا سپن تمن، دیگری بد در اندیشه و گفتار و کردار یا انگرمن. یعنی جهان چیزیست که شاید 100 سال نیست دنیا فهمیده که جهان این معنی و مفهومی که پیدا کرده، زشت و زیبا و خوب و بد و نیک و بد و راست، این چیزایی که ما میگیم، اینا همه بر اساس، البته همین دوتا میشه تفسیر کرد، زشت و زیبا و نیک و بد، بر اساس اون معیارهای انسانی است. خب حق داریم، ما انسان ها میخوایم زندگی کنیم با هم و میخوایم بهترین زندگی هم داشته باشیم. پس بایستی برای خودمون یک چارچوبایی تعیین کنیم، قوانین بنویسیم. ولی این تمام این قوانینی است که از منش یا من دست آمد. اشو زرتشت فهمید که انسان دارای من است. چند سال دنیا فهمید هیچ موجودی در جهان من ندارد. یعنی نمیداند که وجود دارد، نمیداند که میمیرد، برای خودش برنامه ریزی نمی‌کند. شیر و ببر و پلنگ و هر کسی شما ببینید همه بر اساس اون برنامه‌ای که غریزیشونه زندگی میکنن. چرا؟ برای که شما میبینید میمون 50 ساله، میمون 10 ساله، میمون 5 ساله، 2 ساله، شیر 5 ساله، شیر 2 ساله، این هم زندگی میکنن. خیلی با هم اختلاف ندارن. پس معلومه غریزه شونه. اگه قرار بود آموزشی باشه خب فرق داشتن دیگه. ولی دو تا انسان بعد از 8 سالگی 10 سالگی نمیتونید پیدا کنید که عین هم باشه. حتی دو گروه همزاد. چون دارای منه. پس فهمید که مزدا اهوراست ولی اهره منه، انگرم منه.
خارج از من نیست، فقط در اینجاست. انگره من. هیچ وقت شنیدین ما کسی بگه انگره اهورا؟ همین میگن اهرمن یا انگره من که فارسی شدهش میشه اهرمن. پس بنابراین این کشف بسیار بزرگی بود اشو زرتشت کرد. من نمیتونست یک آدم عادی، حتی یک آدم متخصص در اون دوره 4000 سال پیش بتونه بکنه. از این رو ما باید واقعا به داشتن همچین پیغمبری افتخار بکنیم. البته بحث خیلی زیاده، هر جمله ای از گاتاها یک سری مفاهیم بسیار عمیق و جالب داره که واقعا باید روش بحث بشه و خوشحالیم که شما تشریف بردید که با هم روی اینا صحبت بکنیم و دیگران هم بشنون، چون واقعا هر کدوم از این بحث ها خود یک مقوله است که باید راجع به اون واقعا به کالبد شکافی بشه، بحث بشه و هر کدوم از اینها با هم دیگه به گفتگو بشیم.